تأکید رئیس جمهور غنی بر افزایش نقش زنان در پروسه صلح افغانستان. آقای غنی در چهارمین سمپوزیم ملی زنان افغان بر نقش اساسی زنان در محو خشونت و ثبات دائمی تأکید کرده و گفته که دیدگاه های زنان باید در مورد صلح شنیده شود، در حالی که در 1.5 دهه گذشته کمتر برای زنان در گفتگوهای صلح میدان گذاشته شده و تنها به عضویت یک یا دو خانم در سطح تصمیم گیری شورای عالی صلح بسنده شده است. اکنون حکومت میخواهد نقش زنان در پروسه صلح افغانستان را پررنگ تر سازد. رئیس جمهور غنی پذیرفت که زنان افغان قربانی بی‌عدالتی جنسی شدند و جنگ را عامل اصلی آن میداند. اما آیا واقعا نقش زنان در پروسه صلح افغانستان مؤثر خواهد بود؟ سلام، به برنامه خط کابل خوش آمدید. در این برنامه خط کابل به بررسی همین موضوع میپردازیم. من رازقیار هستم و مهمانان شریک در بحث با من بانو کبرا رضایی، سخنگوی وزارت زنان، و بانو فتانه گیلانی، رئیس مجتمع زنان افغان. مهمانان عزیز خیلی خوش آمدین. بانو رضایی، واقعا نقش زنان در پروسه صلح افغانستان چقدر مفید بوده میتونه؟ بسم الله الرحمن الرحیم، با عرض سلام خدمت مهمان عزیز برنامه شما، شما و همکاران تکنیکیتان و بینندگان برنامه شما. تشکر از فراهم آوردن این زمینه که بخوایم این مباحث را با مردم افغانستان شریک بسازیم. مسلما زنان نیمی از پیکره همه اجتماع ها هستن، همه کشورها هستن. در افغانستان هم همچنین بر اساس آماری هم که اخیرا از طریق اداره احصائیه مطرح شد، تقریبا نیمی از 29 میلیون چند فیصدی که اعلام شد زنان و کشور هستن. بدون شک نقش نیمی از پیکره اجتماع غیر قابل انکار هست و ما نمیتونیم نقش اونها رو انکار بکنیم. چگونه میتونن زنان شامل پروسه صلح شن؟ ببینید، یکی بحث سیاسی هست که ما مطرح میکنیم که چگونه زنان را شریک بسازیم در مسائل و در دیالوگ های سیاسی که در سطوح بسیار کلان مطرح میشه و از اون نظر بخواهیم نظریات و دیدگاه های اونها را در بحث ها و در میزگرد ها و در دیبیت های ملی و بین المللی داشته باشیم که اونها سهیم شوند در پروسه صلح. بحث دیگر این هست که ما به صورت طبیعی با فراهم آوری زمینه های کار، تحصیل، اشتغال، کاهش خشونت و حمایت و توانمند ساختن زنان میتونیم به صورت طبیعی هم به ساختارمندی و هم به نظم و هم به آرامش اجتماعی من کمک بکنیم، هم بحث های کاهش خشونت و بخش حمایت از زنان را داشته باشیم، هم به صورت اتومات اونها را در یک زندگی سالم و صلح‌آمیز شریک بسازیم. همه اینها یعنی تقویت نقش زنان و حمایت از زنان و شریک شدن اونها در مسائل صلح و آشتی ملی که در همه کشورها جریان داره. حالا با توجه به حرف های امروز رئیس جمهور، زنان افغان به کدام حرف آقای رئیس جمهور امیدوار باشند که اونها میتونن به پروسه صلح را یابند و میتونن که در موضوع گیری های تصمیم گیری حکومت نقش داشته باشند؟ ببینید، بدون شک افغانستانی که بعد از توافق بون دارای یک حکومت جدید شد و زنانی که در افغانستان متاسفانه به دلیل دههای طولانی از جنگ و بحران آسیب دیده بودند و نقش های سنتی و خانگی بر اونها تعریف شده بود و از اقتصاد و اجتماع و سیاست و رهبری بریده شده بودند، بعد از ایجاد حکومت موقت، تعهد جامعه جهانی و تعهد دولت موقت و دولتی که بعد از او ایجاد شد، دولت جمهوری اسلامی افغانستان، حکومت وحدت ملی، ایجاد قانون اساسی، حالا این که در حکومت گذشته چی بود این مشخص است، بر مردم معلوم است. حکومت حالا کدام کار مهمی را کرده به خاطر خانم ها که بتونن بیان در پروسه همه اینها سیاست دست بالایی داشته باشند؟ همه اینها زیربنای حضور و مشارکت زنان را در ابعاد مختلف گذاشت. ما وقتی که می‌خوایم زنان را به صورت بانو رضایی پرسش شما مشخص است، در حرف‌های امروز رئیس جمهور غنی کدام حرف امیدوار کننده بود؟ همه حرف‌های آقای غنی تکرار بود، همه حرف‌هایی بودند که همه مردم می‌دانند، اصلا راهکار راه نشد، اصلا چیزی گفته نشد که بانوان امیدوار باشند به آینده. ببینید، ما ساختار رو ساختیم، ما ساختار رو ایجاد کردیم. ما در قانون اساسی در ماده 83 حضور زنان را در سیاست و در قوه مقننه کشور تثبیت کردیم. ما در قانون اساسی حقوق زن و مرد را مساوی تعریف کردیم. اساس و ساختاری که باید برای حمایت از زنان گذاشته شود، اساس و ساختار از او در قانون اساسی گذاشته شده است. بعد از او هم پالیسی ها و مقرره هایی که در پرتو قانون اساسی برای حمایت از زنان و برای توانمند ساختن زنان باید صورت می گرفت، اونها هم انجام گرفته. وزارت امور زنان هم به کلیدی‌ترین نهادی که باید برای توانمندسازی زنان و حمایت زنان در عرصه‌های مختلف در کار می‌کرد، در سال‌های گذشته فعالیت‌های خودش را خیلی جدی انجام داد. که باز برمیگردیم به تشکر. بانو گیلانی، حالا امروز رئیس جمهور غنی پذیرفت که قربانی بی‌عدالتی جنسی شده زناب.
و علتش را هم ادامه جنگ دانست. فکر نمی کنید که در کنار ادامه جنگ نبود اراده قاطع به خاطر محو خشونت و محو تبعیض جنسی هم باعث ازی شده که خانم ها به یک نحوه به چشم تبعیض به اونها دیده شود و معامله شود؟ تشکر. بسم الله الرحمن الرحیم. بارز سلام احترام بر شما، بر خواهر عزیز ما در میز، بر بریندای محترمتان. درود بر روی پاک تمام شهدای راه خدا و آزادی مردم افغانستان. البته در صحبت های آقای غنی در ارتباط از اینکه مثلا زنها قربانی جنگ هستند یا قربانی هزمی بازی هستند، در هیچ شک نیست که افغانستان در طول 40 سال کادم میبینم قربانی فشار زیاد جنگ بالای زنها و اطفال بوده از روز اول جنگ و تا به حال را. و ما فکر میکنم که آل زمان از این تیر شده که بر زنان افغانستان دیگه کسی شعار بده. آل زنان افغانستان کار میخواین و گپایشان جنبای عملی داشته باشد. گپای آقای غنی امروز هم تقریبا زیاد جملات بسیار کلماتش تکراری بود و از گپای تکراری، از صحبتهای تکراری مردم افغانستان به خصوص زنان افغانستان بسیار زیاد خسته شدن. زنان افغانستان عمل میخواین که رئیس جمهور در میدان عمل چی دستاورد داره به خاطر ختم جنگ، به خاطر آوردن صلح واقعی؟ و حکومت هم ظاهرا عمل نمیکنه، تنها شعار سر میده. بله، امرای از این شعارا و می گپا می گپای تشریفاتی، نشستای تشریفاتی لوکس در کابل در قصر و اینا، مردم از این وضعیت خسته شدن. مردم افغانستان امروز در گوشه و کنار افغانستان، در نقاط مختلف افغانستان در وضعیت ناامن به سر میبرن. به طور مثال 5 طفل از یک مثلا مادرها دیروز در ولایت لغمان به شهادت رسید. مثلا پلوشه دختر جوان دو سه روز پیشتر در شهر کابل به شهادت رسید. در شهر کابل ولایت کندوز به هزارها زن فرار کردن، به هزارها فامیل از ولایت خود بیجا شدن. همینطور در بدخشان، همینطور در بغلان، همینطور مثلا در هلمند، در کابل، در گوشه و کنار افغانستان، در هلمند، در گوشه و کنار افغانستان شما که ببینید مردم ما در یک وضعیت بسیار خطرناک، دشوار و در یک بیچارگی، ناتوانی اینا زندگی بس چرا حکومت میبرد. اقدام نمیکنه به خاطر محو خشونت و محو این مشکلات را که شما نام بردن؟ ما همیشه این را گفتیم، باز تکرار میکنم که زنان افغانستان در تصمیم گیری های سیاسی قطعا نقش ندارن. مثلا در آوردن صلح در ارتباط به مسئله ثبات افغانستان، زنان هیچ دستاورد نداشتن، هیچ دستاورد در نقش بازی نکردن. در تصمیم گیری های بزرگ افغانستان فقط ما میایم شعارانه صحبت میکنیم. میبینید مثلا مقامات عالی رتبه ایالات متحده امریکا میای و میره، در کنم ملاقات در دید بازدیدشان یک سه چهار تا زن مستقل، زنایی که بر منافع ملی، بر ختم جنگ، بر سلامتی اسلام و بر آوردن صلح دائمی اینا برنامه دارن یا گپ دارن یا مبارزه کردن. پس برگزاری نشست های همچون روز به چه معنا است؟ نشست ها خوب است، حداقل یک دو کلمه گپای راجع به صلح میشنیم، حداقل خوب است. اما این که جنبای عملی نداشته باشه، این مردم خب مونده میسازه. مردم افغانستان امروز از شعار دادن های رئیس جمهور، از حکومت های دیروز، امروز به فغان آمدن. مردم افغانستان دیگه میخواین که واقعا رئیس جمهور تو کس شو؟ اگر رئیس جمهور تو میخوایی که در دل مردم محبوب شوی، لطفاً که یک بخشی از بازی امی جنگی یا امی بازی نظامی یا امی بازی استخباراتی که خود از این نظام است، باید تو به اینی خاتمه بیتی تا ای که زنهای افغانستان سر شما اطمینان اعتبار پیدا کنه که بگه وا این رئیس جمهور چی رئیس جمهور با مسئولیت است، واقعا این میخواه که صلح بیاید. و وزارت امور زنان هم به یک نحو بر زنان افغانستان را تایید میکنه و به یک نحو تکرار میکنه. کی ببخشید؟ وزارت امور زنان. وزارت امور زنان بر صورت اینجا سخنگویشان است صحبت خواهد کردن. ای هم یک وزارت زنان یک بخش از می دولت است. او دیگه چی از خود صلاحیت داره؟ مامور سرکار است دیگه. او نو وقتی که کلانش رئیس جمهور باشه، یک برنامه منظم بر آوردن صلح و ثبات در افغانستان نداشته باشه، شما از یک وزیر بیچاره چی گله داشته باشین، توقع داشته باشین؟ به او خاطر است که ما میگیم که بیاین رئیس جمهور به جای از این شعار دادن ها، به جای از این رقم مسئله جنسیت است، مسئله زن ها، یک چهار تا زن های فشنی لوکس مثلا در اینجا جمع شوند، یک جای سالون لوکس جمع شوند، نان لوکس بخورن. اما این که به سر زن ها در گوشه و کنار ولسوالی ها، هر ولسوالی یکی پیش دیگه ولسوالی سقوط میکنه و زن ها در چی وضعیت قرار دارن؟
مثلا ببخشید یک جمله دیگه هم اجازه بشه، مثلا والی هلمند صحبتای بسیار خوب یا مقاله بسیار خوب خواند، ولی تو والی هلمند خودت ولایت هلمند نمیبینی که ولسوالی هلمند نمیبینی که در چی وضعیت قرار داده است، مافیا است. شما نمیبینید که مثلا یک دانه مکتب درست اونجا نیست، شما میبینید که زنها از اون منطقه با 16 سال شد که در آتش جنگ میسوزن، تو میای دوابین حق مقاله خوانی میکنی و شازلمیان تا مشوره میتی و زنها رو مشوره میتی. بعضی مقاله خواندن های از این مردا، از این صحبت های تکراری از این مردا، زنها افغانستان ساخته شده. یعنی اراده وجود نداره به خاطر کار برای خانم ها؟ اگر می داشت آدم می دید دیگه. شما خود تا می بینید که وضعیت زنها در خود پایتخت چه قرار است. چهار تا زنی که مامور و سرکار هستن یا چهار تا دختری که پانتون میرن، حداقل هم دخترای پانتون هم رشت اینا کار نکردن بلند بردن ظرفیتشون که اینا حداقل آگاهی سیاسیشون بلند برن، اینا در میدان برای اینا مثلا نواز بلند کنن. کسی که مامور سرکار باشه خب معلوم دار به مطابق سیاست های دولت گپ میزن. تشکر. بانو رضایی، میپذیرین که حکومت اراده نداره به خاطر کار برای خانم ها و در ضمن در تصمیم گیری های بزرگ سیاسی خانم ها اصلا نقش ندارن؟ خب ما به نظریات خانم گیلانی به عنوان یک کسی که انتقاد میکنن احترام میگذارم، فقط یک نکته اضافه میکنم که انتقاد کردن کار دشوار نیست. ما خیلی راحت میتونیم روی ضعف ها و مشکلات دست بگذاریم، نقطه انگشت انتقاد بلند بکنیم، اما خوبتر این میشه که ما در کنار از اینکه انتقاد میکنیم بحث ها، راهکارها و مکانیزم ها را ارائه بکنیم که بر اساس اون مکانیزم ها در کنار هم دیگه، چون هدف ما اگر در حکومت هستیم یا بیرون حکومت هستیم، هدف ما این هست که کشور ساخته شود، یک کشور تبدیل شود به جای بهتری برای همه شهروندان. از اون بیایم در کنار هم دیگه قرار بگیریم و هم دیگه را حمایت بکنیم و تقویت بکنیم، از برنامه ها حمایت بکنیم و یک کشور را فضا بهتر بسازیم. اجازه بدید. حرف شعاری است. حکومت اراده داره یا نه به خاطر محو خشونت علیه خانم ها؟ من ضمن احترام اینا میخواستم اضافه بکنم و بعد از اون که فکر میکنم این منصفانه نیست که ما بگیم که حکومت اراده نداره و هیچ دستاورد در خصوص مسائل زنان رخ نداده. یک مساله به صورت منطقی بپذیریم که حوزه مشکلات و چالش های ما متاسفانه خیلی وسیع است. ما در ساحات مختلف با بحران مواجه هستیم. ما مشکل امنیتی داریم، ما مشکل اقتصادی داریم، ما مشکل بیکاری داریم، ما موضوع تابوهای جنسیتی منفی رو داریم، ما بحث های فرهنگی که علیه زنان شده متاسفانه نهادی نشده و بحران هایی که در افغانستان اونها را طوری کرد که در ذهنیت عمومی مردم جانشین شده، همه این بحران ها را ما داریم. همه اینها نیاز به برنامه های سیستماتیک جدی و قوی داره و بر اساس تئوری های توسعه، توسعه یک پدیده بسیار زمانگیر هست، مخصوصا در کشورهای جهان سوم و کشورهای پس از بحران و حتی کشوری که هنوز هم ما بحران جدی امنیتی داریم. اینها مسائل طبیعی هست در یک کشور. راه حل و مکانیزمی که میتونه باعث رفع این مشکل ها شود، باعث کاهش از این مشکل ها شود و مشارکت خانم ها را در عرصه های مختلف تقویت بکنه، نقش اونها را در ساختارها تقویت بکنه و برجسته بسازه، به عوامل خیلی زیادی بستگی داره. اما بانو رضایی، هیچ راه دیده نمیشه که از این وضعیت حکومت افغانستان بدر آید. به عنوان مادر قوانین افغانستان و به عنوان چتر حمایتی قوی برای همه شهروندان و به همه کسانی که تبع کشور هستن اومده، حقوق اونها را تعریف کرده و حقوق اونها را حمایت کرده و تضمین کرده که یکی از اون موارد بحث حقوق مساوی برای زن و مرد است. بحث دیگه بحث حضور سیاسی زنان هست که گفتم در قانون اساسی به صورت صریح اشاره شده که از هر ولایت افغانستان حداقل دو خانم میتونن در قانون اساسی. حالا در قانون اساسی بسیار چیزو هست که ذکر شده اما عملی نمیشه. حالا بیاین در موضوع تصمیم گیری های سیاسی که خانم ها نقش موثر داشته باشن یکی دو تا نام بگیرید. مشارکت زنان در پارلمان را تصمیم گیری سیاسی نمیدونید؟ آیا کسانی که در ولسی جریان نشستن و نقش قانونگذاری رو دارن، آیا شما رو مشارکت سیاسی تمثیل نمی‌کنید؟ ما امروز 69 خانم در ولسی جرگه افغانستان داریم. ما 27% یا 26% خانم ها رو در مشان و جرگه داریم. ما 5 وزیر خانم داریم، ما 9 معین خانم داریم، ما سفیر خانم داریم، ما والی خانم داریم. به نظر شما آیا اینها معنای مشارکت سیاسی و حضور خانم ها در تصمیم گیری های کلان کشوری معنا نمیده؟ آیا معنی حمایت جدی و قاطع دولت از حضور سیاسی زنان را افاده نمی کنه؟ اما از اون جایی که قانون اساسی میگه که حقوق مرد و زن یکی از کم از دیگر نظر با آقای شما با خبر دارین که ما امروز 33% از دختران، از کسانی که متعلم مکتب هستن، دختران این سرزمین هستن؟ یا ما رو شما مقایسه بکنید با 16 سال گذشته، آیا شما خبر دارید که 40% معلمین حالا فکر نمیکنین که این هم عادلانه نیست که شما حکومت کنونی را با حکومت طالبان مقایسه بکنین با 16 سال گذشته؟
شما زمینه ببینید بحثا باید منطقی باشه و بحثا باید بر اساس شرایط واقعی باشه و راهکارها هم بر اساس شرایط واقعی باشه. ما با برانگیخته کردن احساسات که مردم و با شعارهای انقلابی دارن فکر میکنیم به سمت از اینکه ما بریم به سمت یک توسعه پایدار و عبور بکنیم از بحرانمان، ما با اون مسیر حرکت نمیکنیم. واقعیت ها رو با مردم شریک میسازیم و دستاوردهای دولت رو با مردم شریک میسازیم و از مردم میخواهیم که خودشان در روند توسعه، در آوردن صلح و در همه پروسه هایی که کمک میکنه به نقش اونها و به اینکه جامعه ما یک جامعه بهتر باشه، مردم هم نقش پویا و جدی را داشته باشن. پس همه اینهایی که ما اشاره کردیم معنی مشارکت سیاسی زنان و حضور زنان در رهبری استفاده میکنه و تصمیم حمایت قاطع دولت را هم از اونها معنی میکنه. خانم گیلانی، حالا شما تنها انتقاد میکنین و راهکار ندارین به خاطر بیرون رفت از این وضعیت، و چرا تا به حال حکومت به پروسه صلح با یک دید مردانه تنها نگریسته؟ خب به هر صورت نظرها مختلف است. تعهدی که ما با امرای خدای خود، امرای وطن خود داریم، به هیچ صورت نمیتونیم که ما اینجا بیاییم و مبالغه‌آمیز صحبت کنیم و دل دروغ بگوییم یا مثلا انتقاد نکنیم. اینا هم بیاییم خوب بگوییم، ما هم بیاییم خوب بگوییم، به چشم مردم خاک بزنیم، بعضی گناه داره. به او خاطر است که اینا نظر خود گفتن، من نظر خود میگم. چیزی که بسیار زیاد مهم است، مردم افغانستان میفهمد که دولت چی کرد و چی میکنه و به کدام سمت سو روان است. اگر زنان افغانستان در تصمیم گیری های بزرگ مملکت شریک میبودن، اگر واقعا استقلالیت خود را حفظ میکردن و اینا صدا میداشتن، اینا حرکت های منطقی و سالم میداشتن، همین مقامات عالی رتبه ایالات متحده امریکا که میاد، چرا زنان افغانستان نظر پرسان نمیکنه؟ چرا زنان افغانستان در نشست های مهمی که سرنوشت ساز است برای افغانستان نمی باشد؟ مثلا عسکرهایتان کشیرین عسکر میارین، از زنان افغانستان شما پرسان کنین؟ شما پرسان میکنین که وضعیت افغانستان از چه قرار است؟ شما فقط از اون 4 نفر ماموری که خودتان بسیاریایشان انتخاب کردید، اینال ای گپایی است که باید بر منافع ملی، بر منافع افغانستان گفته شود. دل ای که مثلا کدام خواهر یا کدام برادر خوشش میاد یا نمی، او مهم نیست. مهم چیزی است که افغانستان مهم است و ما نگذاریم که مثلا هر روز قطره خون اولادای ما ریختانده شده برای به خاطر بازیای دیگرا، به خاطر بازیای ما. همیشه گفتیم، باز میگم، ما پروگرام داریم. مثلا ما میخوایم به یک زن، به یک مادر، به یک خواهر میگم ختم جنگ رو میخوایم، ختم بازی استخباراتی رو میخوایم. این جنگ قبول نداریم. زن افغانستان قربانی از این بازی ها شدن. اما فکر نمیکنید که این حرف ها از توان حکومت بالا است برای توان حکومت چرا بالا باشه؟ مردم افغانستان 99% مردم افغانستان صلح ثبات میخوان. شما شاید انگوش شمار خو یک تعداد مردا شاید باشن بر منافع جیب خود، بر منافع چوکی خود خوش باشن از وضعیت افغانستان، ولی چند تا انگوش شمار، شاید یک 4-5 تا زن هم شما داشته باشید در کشورتان که اونا اگر زنمی صلح و ثبات امنیت بیا دیگه، باز اون رو گپش کی میشنوه؟ کی ها هستن این خانم ها؟ خب ای که ای رو ما نمیخوایم کلمه بگویم که کی هست. ای رو مردم افغانستان میشناسن دیگه. مردم افغانستان کسی خدای ناخواسته ساده و بیعقل و غول و اینا فکر نکنه. مردم افغانستان کل ما رو ذره ذره میشناسن که کی چه قسم است و کی بر منافع کی کار میکنه، کی بر منافع افغانستان فکر میکنه، بر منافع اسلام کار میکنه، بر منافع جهاد کار میکنه، کی بر منافع خارجی ها کار میکنه، کی پولای دلاری زیاد میگیره، کی نمیگیره، کی مثلا اجیر است، کی نیست. اینا رو کلگی شال فرض خدا یک مردم افغانستان هوشیار شدن میفهمن. اما چقدر خوب خواهد شد که ما زنا خود داخل از این بازی های خطرناک و از این بازی های پیچیده استخباراتی نسازیم. ما باید مادر هستیم، ما خواهر هستیم، ما همسر هستیم. ما باید کوشش کنیم امو عظمت و امو گرنگی و معتبر بودن خود حفظ کنیم، مخصوصا که باز مسلمان هم هستیم. زن مسلمان دروغ نمیگه، زن مسلمان به سیاست بازی های روز بر شکیده نداره. زن مسلمان زن راست است، زن پاک است، زن با حجاب است، زن است که میگه جهاد سر فرض بود انجام دادم، عروس که شکست خورد جهادم خلاص شد دیگه. اینی جنگای پیچیده، جنگای استخباراتی، نمیخوام بچه‌ی ما قربان شون، نمیخوام که از خانه خود جای خود به جای شون، نمیخوام که مثلا اولادم بی پدر بی مرد کلان شون. میخوام در وقار، در حیثیت، در عزت کار زندگی کنم. رئیس جمهور افغانستان اگر میخواد که محبوب دلای مردم
افغانستان شوه. چرا به گوش نمیده به صدای مردم افغانستان که صدای خیر و عافیت است، که صدای صلح است؟ شما امروز از زن و مرد افغانستان پرسان کنین که چی میخوای، میگه صلح امنیت میخوام. چرا صدای مردم نمیشنوم؟ بانورزایی، چرا در نشست های مهم خانم ها حضور ندارن و چرا ارگ به جای برگزاری همچون نشست های نمایشی اقدام عملی نمی کند در راستای اینکه خانم ها را بگماره در کرسی های شورای عالی صلح؟ اجازه بدین من صحبت های خانم گیلانی را باید مثال تعریف بکنم. ما مسلمان هستیم و عقاید دینی ما برای ما ارزشمند هست. همه ما نماز ما فرادا میخوانیم، ولی در دین ما، در دین ما و شما به نماز جمعه هم تاکید شده، به نماز جماعت هم تاکید شده. یکی از دلایلی که بر نماز جماعت تاکید شده بحث از این هست که اهمیت و همبستگی مسلمانان را و اتحاد بیشتر اونها را بین خودشان به عنوان یک مجموعه و به عنوان یک شبکه نشان میده و به دیگران هم اونها را به عنوان یک کتله منظم و متحد نشان میده و خیلی مسائل کلان را اونها برای خودشان تکرار میکنن و ریمایند میکنن که این موضوعات مهمی هست که ما روی از او کار بکنیم. یعنی برگزار کردن اجتماعات و برگزار کردن نشست ها و برنامه هایی که زنان را از سر تا سر افغانستان در کنار همدیگه قرار میده، عقاید اونها را، نظریات اونها را و مشکلات اونها را دریافت میکنه و به اساس آنچه که خود آنها میگویند پلان تطبیقی بر از او ساخته میشه و برای رفع مشکلات اونها کار میکنن، این خودش یعنی یک برنامه. اولا انسجام و هماهنگی و شبکه‌ای را که اونها در درون خودشون ایجاد میکنن اینو تقویت میکنن. بعد موضوعات مهمی را که برای جامعه زن مهم هست و اون موضوعات مهم را اونها به بحث میگیرن و نظر کارشناسان را میگیرن، این موضوع را نشان میده و بعد هم برای کسانی که باعث تفرقه میشن، باعث کسایی میشن که پیام های منفی میدن، با اونها این مسیج را میده که ما در کنار هم دیگه هستیم و با هم دیگه ایستاده میشیم. که چرا در نشست های مهم خانم ها نیستن؟ ببینید اون نشست هایی که ارتباط میگیرن، نشست های مهم هست که باید اعضای کابینه باشه، باید کسانی که در پارلمان هستن باشن، کسانی که جزء جامعه مدنی هستن، کسانی که در نهادهای مختلف هستن. حالا یک موضوع رو میخوام بپرسم. در بحث از این که خانم ها در شورای عالی صلح حضور داشته باشن و رئیس جمهور اونجا خانم ها را بگماره، فکر نمی کنید که مهم نیست این گونه یک نشست برگزار شود و پول بسیار گزاف به مصرف برسونه؟ خانم ها حضور داشتن و همچنان هم حضور خیلی کم رنگ. خانم حبیبه سرابی موافق میکنم معاون شورای عالی صلح هستن و نقششان را به عنوان کسی که باید کار بکنن در همین ساختار و در همون نظام دارن نقش خودشان را به خوبی اجرا میکنن. این که از نظریات خانم های بیشتری باید استفاده شود و به نحوی خانم های بیشتری هم نظریات اونها گرفته شود بحث خوبی هست. میشه خیلی روی از این موضوع صحبت بکنیم چگونه ما میتوانیم نظریات خانم های بیشتری داشته باشیم و از نظریات اونها استفاده بکنیم. سپاسگزارم مهمانان عزیز از حضورتان و تشکر از حضور و همراهی شما. همچنان در اخیر هم گزارش کوتاهی ببینید. خدا نگهدار. رئیس جمهور غنی در چهارمین سمپوزیوم ملی زنان افغان بر نقش اساسی زنان در محو خشونت و ثبات دائمی تاکید کرد و گفت که دیدگاه های زنان در مورد صلح باید شنیده شود. در حالی که در یک و نیم دهه گذشته کمتر برای زنان در گفتگوهای صلح میدان داده شده و تنها با عضویت یک یا دو خانم در سطح تصمیم گیری شورای عالی صلح که آن هم در اقلیت بودن بسنده شده است، اکنون حکومت افغانستان بر نقش زنان در پروسه صلح کم کم باورمند می شود. به همین منظور سمپوزیوم زیر نام زنان افغان پیام‌آوران صلح با میزبانی رولا غنی بانوی نخست در کابل دایر شده و قرار است 3 روز دوام یابد. آقای غنی هنگام سخنرانی در این سمپوزیوم پذیرفت که زنان افغان قربانی بی‌عدالتی جنسیتی شدند، اما جنگ را عامل اصلی آن خواند. او گفت زنان از لحاظ تاریخی و فطری خدمتگزاران و مدافعان صلح بودند، چنان که در طی قرون زنان کشور ما پشتیبانان راستین زندگی و حامیان صلح بودند. اکنون هم لازم است دیدگاه هایشان را درباره صلح بشنویم و دغدغه هایشان گوش دهیم و نیز درخواست کنیم که نظریات خود را در این زمینه انسجام داده و تدوین کنند. از سوی دیگر معاون مدیر عامل بخش آسیایی اتحادیه اروپا در این همایش گفت که زنان و صلح رابطه بسیار نزدیک دارند، چون در جوامعی که زنان از لحاظ سیاسی و اقتصادی توانمند شدند ثابت شده است که باثبات می باشند. او با اشاره به پیشرفت های زنان افغان افزود که پلان ملی عمل زنان، صلح و امنیت، قانون محو خشونت علیه زنان از اسناد مهمی هستند، اما حالا زنان افغان توقع دارند که این اسناد کاملا تطبیق گردد. در همین حال ماری سیکر سفیر نروژ در افغانستان در این سمپوزیوم ملی زنان افغان را محل برای بسیج شدن آنان خواند و گفت کشورش در راستای صلح و امنیت زنان افغان را همکاری و حمایت می کند و باور خانم سیکر تنها ختم منازعه و جنگ کافی نیست، بلکه برای تامین صلح صدای قربانیان منازعه نیز باید شنیده شود و شامل ساختن زنان در پروسه صلح کار عقلانی است.
نماینده خاص ملل متحد افغانستان در بیانیه گفته است که ملل متحد با زنان افغان همکار باقی خواهد ماند و از تمام تلاش ها برای تامین مشارکت زنان در پروسه صلح حمایت می کند. قرار است زنان افغان که از سراسر افغانستان در چهارمین سمپوزیوم زنان افغان پیام آوران صلح شرکت کردند در مورد تجارب، دیدگاه ها و سهمشون در پروسه صلح بحث و صحبت کنند و در آخر چگونگی مشارکتشون را در پروسه صلح ارائه کنند.